در حکایت‌های کهن مربوط به یهودیان ایران آمده است که وقتی برادران یوسف در مصر با او دیدار کردند، در بازگشت به کنعان برای اینکه خبر زنده ماندن و پیدا شدن او را به یعقوب بدهند چاره اندیشی کردند و به این نتیجه رسیدند که خبر را غیر مستقیم به پدرشان بدهند که دچار شوک و صدمه نشود. قرار شد سرح دختر عاشر که چنگ می نواخت و آواز می خواند در حین نواختن یعقوب را مطلع کند. سرح چنگش را برداشت و در کنار پدر بزرگش نشست و شروع به آواز خواندن کرد و در ضمن آن گفت که یوسف زنده است و با خانواده‌اش در مصر زندگی می کند. نور به چشمان یعقوب بازگشت و جان دوباره گرفت و دعا کرد که سرح به شادباش این خبر عمر جاودانی بیابد و او دختر عاشر 8مین پسر یعقوب به زندگی بی‌مرگ دست یافت. در این حکایات آمده است که در سده‌های بعد سرح با تبعیدی‌ها به بابل رفت و از آنجا به اصفهان آمد و همراه با یهودیان این شهر به گونه‌ای پیدا و پنهان به زندگی ادامه داد. وجودش برکت بود و گاه خود را بر یهودیان می نمایاند و با آنان سخن می گفت. او در دامنه دشتی سرسبز در 20 کیلومتری جنوب شرقی اصفهان نزدیک لنجان، جایی که امروز پیربکران خوانده می شود، چندین بار بر یهودیان نمایان شد و یهودیان اصفهان نیز در آنجا دیدارگاه و کنیسه‌ای به یاد او و بزرگداشت منزلتش ساختند. چنان که در تاریخ آمده است، شاه عباس از یهودیان بیزار بود و در 2 نوبت دستور داده بود که یهودیان شهر را به اجبار مسلمان کنند. همچنین اجازه داده بود تا افرادی یهودیان را مجبور به پوشیدن لباسها و دستار متفاوت و مضحک کنند تا آنان در میان مردم انگشت‌نما و مسخره شوند. یکی از حکایات جالب درباره سرح به نقش او در کاهش آزارها نسبت به یهودیان در این دوران مربوط است که 2 روایت از آن در باور یهودیان ایران برجا مانده است. نخست روایتی است که در میان یهودیان اصفهان باقی مانده و پروفسور امنون نتزر آن را چنین بازگو کرده است. گویند که شاه عباس در یک موقعی که میره برای شکار و آهویی میبینه و به دنبال این آهو با اسب خودش میتازه و میره به طرفهایی که میخوره به ناحیه لنجان. ناحیه لنجان هم جایی بودی که شاه عباس همیشه به شکار اونجا میرفته تا نزدیکای پیر بکران و متوجه میشه که این آهو وارد یه غاری میشه و شاه عباس چون خیلی از این آهو خوشش میومده، میخواسته واقعا این آهو رو شکار کنه، از اسب پیاده میشه، وارد این غار میشه. مجرد که وارد غار میشه در یک اتاقکی در اونجا میبینه و این در این غار یا دهانه این غار بعداً بسته میشه. یعنی شاه عباس واقعا اونجا گیر میکنه، در برابر خودش یک زنی میبینه و میپرسه تو کی هستی؟ شاه عباس از اون زن میپرسه، میگه من سرح بطاشر نوه حضرت یعقوبم، تو به ملت من شکنجه میدی، زجر میدی و اینا رو مورد تعقیب قرار دادی و پدر بزرگ من صدایش را من از آسمان شنیدم، از من خواهش کرد که این ملت را، این قوم را از دست تو نجات بدم. میگه چی شد و فلان اینا. بالاخره جریان را میگه بر حسب اتفاق دوره صفویه دوره خیلی خیلی
بد و ناگوار و ناراحت کننده بوده برای یهودیان. به هر حال اونجا سرح بطاشر شکوه را میداد از اینکه قوم او در زجر و عذاب و شاه عباس هم به عنوان شاه مملکت باید چاره‌جویی بکنه. اتفاقا شاه عباس قول میده به سرح بطاشر که به مجردی که راه این غار باز بشه و او برگرده به شهر اصفهان، قوم یهود را از اون آزار و شکنجه‌ای که درش واقع شده رهایی خواهد بخشید. شاه عباس برمیگرده به اصفهان و به مقربان خودش اطلاع میده که چه واقعی براش رخ داده در جایگاهی در لنجان و اونجاست که دستور میده که یهودی‌ها را دیگر مورد زجر و آزار قرار ندهند. روایت دوم که شکل مستندی از این واقعه است در کتاب انوسی نوشته بابایی بن لطف کاشانی آمده است. او نوشته: روزی شاه عباس به قصد شکار بیرون آمد و در اطراف زاینده رود آهویی زیبا نظر او را جلب کرد. او به دنبال آهو تاخت تا از همراهانش جدا شد و در جایی دور آهو از نظرش پنهان شد. شاه در حین جستجو چشمش به بارگاه بلندی افتاد و پیری را دید که بر در آن نشسته است. از اسب پیاده شد و از پیر پرسید: آهو چه شد؟ پیر گفت: من آهویی ندیدم. شاه با عصبانیت پرسید: راست بگو، آهو را چه کردی؟ اصلا تو که هستی و اینجا چه میکنی؟ پیر گفت: من یک یهودی شیرازی هستم که در این زیارتگاه مجاور شدم. شاه پرسید: این زیارتگاه چه کسی است؟ پیر گفت: این بارگاه مقدس مربوط به یهودیان است. شاه که کمی نرم و آرام شده بود نگاهی به دور و بر انداخت و از پیر خواست تا داخل زیارتگاه را به او نشان دهد. اما به محض اینکه وارد چله خانه شد چنان رعبی بر دلش افتاد که تن و بدنش به لرزه در آمد و با وحشت از زیارتگاه بیرون دوید. مشخص نشد که چه حالتی او را فرا گرفته است، اما شاه به محض ورود به اصفهان دستور داد راه اصفهان تا زیارتگاه را چراغان کنند و بزرگان یهود را خواست و با آنان دیدار کرد و تمام قوانین محدودیت‌زا علیه آنان را لغو کرد. همچنین به یهودیان دستور داد که هر دوشنبه به همراه تورات و منورا به زیارتگاه بروند و در آنجا او را دعا کنند. بدین ترتیب دیدارگاه سرح بطاشر در آن زمان رونق دوباره گرفت و رسم مراسم روزهای دوشنبه از آن زمان به خواست شاه عباس تا مدتی در آنجا برقرار شد. این حکایت نشان دهنده اهمیت جایگاه این زیارتگاه با نام‌های سارا خاتون، استرا خاتون، بی بی ساره و ماما سارا به عنوان یکی از کهن‌ترین بناهای مربوط به یهودیان در ایران است. حکایتی که اگرچه همچون بسیاری دیگر از روایت‌ها درباره مقدسین و زیارتگاه‌ها در ایران در پوشش افسانه و اسطوره فرا رفته، اما نشانی از دیرپایی و رونق و گستردگی جامعه یهودیان اصفهان در تاریخ و فرهنگ ایران است.